درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 22 آبان ماه برابر با 12 نوامبر 2024 هست و این 36مین گزارش اپوزیتیه که خدمتتون تقدیم میکنم. توییتر پر از ترامپه یعنی که تمام اخباری که منتشر میشه یه جوری بیشترش، شاید بتونم بگم به جرئت میتونم بگم 60-70% اخبار ربط داره به ترامپ و تصمیماتش، چون تصمیمات مهمی است، خیلی واقعا متفاوت هست از هر نظر و آینده عجیب غریبی در انتظارمون هست، آینده متفاوتی در انتظارمون هست به نظر من، هم در آمریکا هم در خارج از آمریکا. حالا تو این برنامه امروز چند تا خبر رو با هم بررسی میکنیم که دقیقاً همین میبینید تأثیر این. خب برنامه دیروز و پریروز هم بود که ببخشید برنامه قبلی دیروز که برنامه نشیم، پریروز و روز قبلش که راجع به تأثیرات تصمیمات ترامپ در آلمان دیدیم. خب کابینه آلمان سقوط کرد و همینجور امروز راجع به ناتو خبر داریم و همینجور اتفاقاتی هستش که ربط داره به تصمیماتی که ترامپ یعنی هنوز نیومده، جلوتر داره یه سری اتفاق میفته تا ببینیم که بعضی بیاد. از الان هم نوع انتخاب هایی که میکنه، آدمایی که سر پست ها میگذاره نشون میده که آدم جدی هست، قراره که واقعا یه تغییراتی اتفاق بیفته. حالا با هم میبینیم مهمترین، به نظر من مهمترین انتخابش تا الان این آقای کش پاتال هست که ایشون قراره بشه رئیس CIA. این خب خیلی عجیب بود به نظر من. این آقای کش پاتال، من عکسش براتون بذارم اینجا ببینید اول شما. ایشون آقای کش پاتال هستن که در دولت قبلی ترامپ چند تا شغل مهم داشت، چند تا شغل اکتینگ دایرکتور داشت یا دپیوتی دایرکتور داشت توی پنتاگون و CIA و الان قراره، یعنی ایشون رو انتخاب کردن به عنوان رئیس CIA و ایشون خیلی بی‌طرف و بی‌رودربایسی اومد راجع به یه موضوعی صحبت کرد که کسی قبلا راجعش صحبت نکرده بود. خب می‌بینید یکی از موضوعات پر مخاطب توییتر بود دیروز و امروز و ایشون تو این ویدیویی که می‌بینید که اینجا داره صحبت میکنه، اینجا راجع به این داره صحبت میکنه که حالا من این ویدیو رو صداشو نمیذارم براتون، فقط به طور کلی میگم که تو این یه ویدیوی 2 دقیقه‌ای هست از ایشون که ایشون تو این 2 دقیقه راجع به اینکه چطور سیاستمداران میان و به قول معروف میان پرونده های فسادشون رو، یعنی وقتی که مشخص میشه یه فسادی انجام شده، میان یه اپلیکیشن میذارن که میگن که اینا کلاسیفایده، طبقه بندی شده است، این اطلاعات دیگه هر کسی نمیتونه بهش دسترسی داشته باشه و در نتیجه وقتی که طبقه بندی میشه دیگه هر کسی نمیتونه بهش دسترسی داشته باشه. ممکنه دادستان ها هم نتونن برن دنبالش، وکلا هم نتونن برن دنبالش، به غیر از اینکه رسانه ها هم نمیتونن برن دنبالش که ببینن چی بوده قضیه و اینجوری میشه که آدمای فاسد میرن پشت این طبقه بندی شدن اطلاعات قایم میشن، پشت اطلاعات طبقه بندی شده قایم میشن و در حقیقت فسادشون زیر پنهان میشه. طبقه بندی که میشه یعنی شما باید در یه طبقه خاصی باشی تا از این اطلاعات بتونی آگاه بشی و این حالا اینجوری که این آقای کش پاتال گفت یه رویه‌ای شده که حالا دقیقا مشخصا آقای کش پاتال توی این صحبتش داره میگه که این اصلا کار دیپ استیت، همون دولت در سایه یا دولت پنهان. یکی از کارهایی که میکنه همینه، به وسیله CIA انقدر نفوذ داره توی CIA که بلافاصله میتونن برن وقتی که داره یه فسادی رو میشه میان میگن که او این طبقه بندی شده است، نمیشه بهش دسترسی داشت، هر کسی دسترسی داشته باشه و این فایل ها رو طبقه بندی میکنن. از جمله ماجرای قتل جان اف کندی، ماجرای ابهاماتی که در 11 سپتامبر بود و اینا همه اطلاعاتش موجوده که چطور مثلا فرض کنید خود CIA چه کمکاری هایی کرده یا کجا چششو بسته تا این اتفاق بیفته
مثلا اطلاعاتی شبیه به این، ما الان اطلاعات دقیقی ندارم، نمیدونم واقعا یه همچین چیزی هست نه، ولی بالاخره اطلاعات سری راجع به قضیه 11 سپتامبر من وجود داره که اینا طبقه بندی شده و حرفی که آقای کشباتال میزنه میگه اینا رو باید از طبقه بندی خارج کنیم و این اسناد باید منتشر بشه. خب منتشر شدن این اسناد به نظر من شاید یکی مهمترین اتفاقاتی که در تاریخ آمریکا داره میفته و تمام دنیا، بیشتر کشورهای دنیا، به خصوص کشورهای جهان سوم، چه در خاورمیانه چه در آفریقا تأثیر خواهند، چه در آمریکای جنوبی تأثیر خواهند، به خاطر اینکه CIA دستش آلوده است و بسیاری از انقلاب‌ها و کودتاهایی که در این جاها اتفاق افتاده و اینها هیچ نفعی برای مردم آمریکا یا منافع ملی آمریکا نداشته. مثلا انقلابی در ایران شد یا شورش 57 که آخوندها رو سر کار آوردن، این به نفع هیچ ربطی به منافع ملی آمریکا نداشت، ولی به منافع یه سری کمپانی نفتی ربط داشت. بله، یه سری کمپانی نفتی، بانک چیس منهتن که پولهای ایران در اونجا بود، سود بردن از این اتفاق، از اینکه آخوندها حاکم شدن بر ایران و خاورمیانه به این روز افتاد. خاورمیانه رو واقعا به خاک و خون کشیدن از طریق آخونده. از روزی که آخونده آمدن سر کار تو ایران جنگ بود، بعداً با عراق وارد جنگ شدن و بعد همینطور جنگ و خونریزی در این منطقه خاورمیانه. و این مسئله و این میخوام بگم که یعنی CIA پشت قضیه بوده و تا الان هم ادامه داره. یعنی اینکه انتشار این اسناد میتونه این تأثیری که رو ما ایرانی‌ها میذاره، به نظر من دست خیلی‌ها رو میشه. خود این بسیجیان دو عالم و بقیه میفهمن که چجوری بازی خوردن از قدرت‌های بزرگ و چجوری این آخوندهایی که بالا سرشون هستن در حقیقت کارمندان یه سری شرکت و کمپانی بزرگ آمریکایی هستن، از جمله خود خامنه‌ای. و در ضمن اپوزیسیون دستساز، اپوزیسیون صادراتی که اینجا در آمریکا سر در میاره و صاحب تریبون هم میشن، اینها هم دستشون رو میشه. به نظر من اینا هم دستشون رو خواهد شد. ببینیم حالا تا کجا این اسناد منتشر میشه، تا چه اندازه از طبقه بندی خارج میشه. ولی من مطمئنم که اسراری در مورد دخالت CIA در اپوزیسیون ایران، در اپوزیسیون جمهوری اسلامی وجود داره. برای همینه که این اپوزیسیون بعد از 45 سال هیچ کاری نکرده، هیچ فعالیت مفیدی، هیچ ضربه، یه تلنگر هم به جمهوری اسلامی نزده. این دلیل داره. داستان فاندوماند و اینا همش بهش ربط داره و همه این قضیه برمیگرده به اینکه یه سری کمپانی معنویت دارن از این قضیه، پول در میارن. بریم به سراغ خبر بعدی. خبر چاک شومر، یکی از رؤسای سنا هست و ایشون یکی از سناتور پنسیلوانیا که آقای دیو مک‌کورمک هست و دعوت نکرده به اون مهمونی معرفی یا معارفه سنا که این شده محل بحث و گفتگو در توییتر و این هم یه خبر نسبتا مهمی بود. و بعد هم 2 مرتبه قضیه این که چرا که رئیس سنا قراره کی بشه، همین آقای ریک اسکات رئیس اکثریت سنا قراره بشه. هنوز روی این بحث و جدل و گفتگو هست. خبر بگم بامزه و جالب دیگه‌ای که منتشر شد راجع به FDA، همون سازمان غذا و دارو هستش که اومده تمام کره هایی که فروشگاه کاسکو داشته میفروخته رو گفته برگردونیم، به خاطر اینکه اینا توی لیبلش یه ایرادی خلاصه گرفته، گفته اینا باید برگرده بیاد ریترن شده تعداد زیادی. و این میتونه دلیلش این باشه که میگن چوب و برداری گربه سیاه حساب کار میکنه. اینی که رابرت کندی قرار گفته که من میرم با فساد FDA، همین سازمان غذا و دارو مبارزه میکنم، از الان دارن این سری کارا رو میکنن. یه خبر دیگه هم دیدم یه جایی نوشته بود که داروهای سرماخوردگی قرار شده برگردونن همه رو و گفتن که اینا مثلا اشکال داره. حالا اینا تا قبل از این نتیجه انتخابات پخش شده بوده، هیچ اشکالی هم نداشته، ولی الان که قرار شده که بیان اینا رو بررسی بکنن و این کیسای فسادشو در بیارن،
دارن یواش یواش سریشو برمیگردونن. اینا از اثرات انتخاب ترامپ، هنوز تازه سر کارم نرفته. به نظر من اتفاقات به نفع مردم آمریکاست تا الان، تا اینجای کار اینجوری بوده. یکی دیگه از داستانایی که خیلی راجبش با عنوانهای مختلف، شاید بگم بیش از 2 میلیون توییت شد راجب اینکه این مثلا ترامپ یا ریپابلیکن ها در انتخابات تقلب کردن و خلاصه این بعد بریم 2 مرتبه رأی‌ها رو بازشماری کنیم از این حرفا. خلاصه با عناوین مختلف، ولی بیشتر توییت هایی که توش هست کسانی هستن که به نفع ترامپ توییت کردن و یه جوری میتونم بگم حتی مسخره کردن این ایده تقلب در انتخابات رو. و مهمترین توییتی که شد توییت خود ایلان ماسک است که نشون میده که میگه که ببین تمام ایالت هایی که خانم کاملا هریس رأی آورده ایالت هایی بوده که احتیاج به آیدی نداشت، احتیاج به مدرک شناسایی برای رأی دادن نداشته. اینو ایلان ماسک توییت کرده. البته من خودم در ویرجینیا هم خب بالاخره آبی شد، ولی من که در ویرجینیا رفتم رأی دادم از من آیدی خواستن، یا نمیدونم ولی این مثلا اگه آیدی نداشتم من میتونستم رأی بدم یا نه، ولی من چون قبلا هم رجیستر کرده بودم حالا نمیدونم چه جوری بوده. به هر حال اینو ایلان ماسک توییت کرده که تمام این ایالت ها آیدی نمیخواسته، مدرک شناسایی نمیخواسته. خیلی به نظر من مسخره است نخواستن مدرک شناسایی. شما موقعی که اینجا واکسن کووید میزدن شما بعد مدرک شناسایی، کارت شناسایی نشون میدادی تا بهت مثلا واکسن بدن. بعد از اینکه واکسن میزدی بعد همیشه اون برگه همراه بود تا مثلا بتونی پرواز کنی، بتونی مثلا از هواپیما استفاده کنی. مثلا یه چیزایی مثل این میخوام بگم که خیلی مسخره است که شما برای رأی دادن احتیاج به آیدی نداری. سپاسگزارم از دوستانی که کمک میکنن، سپاسگزارم ازتون. و عرضم به خدمتتون که من پیام امین رو بخونم. سپاس از شما همینجا. سپاس. و خبر جالب دیگه که منتشر شد که حالا اینو باید با صدا براتون پخش بکنم، راجع به همون اون ماجرای کمپین انتخابی کاملا هریس هستش که 1 میلیارد دلار پول جمع کرده. 1 میلیارد دلار خیلی بزرگه، خیلی عدد بزرگه، خیلی پول زیادیه برای یک کمپین انتخاباتی و 20 میلیون دلار هم کم آورده. حالا دارن الان تو رسانه ها صحبت میکنن که خب چجوری شده این 20 میلیون دلار کم آورده. یکی از موضوعات رو الان ما هم میشنویم. I can't get over these numbers. $10 million for Beyonce to step up and back Kamala Harris publicly. $5 million for Megan Thee Stallion. $3 million for Lizzo. $1.8 million for Eminem. I mean, is that normally how it goes? You spend $20 million, you get yourself in debt to try to get a bunch of rich celebrities on stage? I'd never seen that. Maybe I'm ignorant of the fact, but wow. I can't get over these numbers. راجع به پول‌هایی که به سلبریتی ها دادن، مثلا بیانسه که از کاملا هریس اومده مثلا حمایت کرده، 10 میلیون دلار بهش دادن که بیاد روی استیج اونجا مثلا حمایت کنه از کاملا هریس، در صورتی که این آدمای ثروتمندی هستن. این نشون میده که این آدما برای عشقشون به کشور، برای صلاح و خوبی مردم نیومدن یه پولی گرفتن بیان از کسی حمایت بکنن. این قسمتش که این نشون میده که چقدر این سلبریتی ها آدمای فاسدی هستن که انقدر بگم بی وجدانن که میتونن فقط به خاطر پول بیان از کسی حمایت بکنن، در صورتی که مسئله انتخابات یه مسئله مهمیه. سرنوشت یک کشور، سرنوشت ملت این ور اون ور میشه و این دیگه شوخی نیستش که شما به فکر جیبت بشی بخوای این کارو بکنی. به نظر من بعد قانونی در آمریکا بگذرونن که اصلا سلبریتی حق نداشته باشن بیان از کاندیداها حمایت بکنن، چون میبینید که چه فسادی توش هست. همشون پول گرفتن و یکی از اون پر سر و صدا ترین هاشون خانم اوپراست. اوپرا میدونید یک Hey Oprah, good morning. مشهور هست. How are you, darling? You looking very good. How do you think the election went?
داشته Not باشیم. talking about the election. Thank you very much. Oh, is it true that they paid you $1 million for the endorsement for Kamala? اوپرا یک مجری مشهور هست که از کاملا هریس طرفداری کرد توی این انتخابات و عرضم به خدمتون که حالا اینجا این ویدیویی که من بذارین این ویدیو رو با صدا براتون بذارم که متوجه بشین که چه اتفاقی افتاده. خانم اوپرا $1 میلیون پول گرفته بوده که از کاملا هریس حمایت بکنه و اینجا تو این ویدیویی که الان پخش میکنم براتون وقتی ازش میپرسن میگه نه. ببینیم با هم. Hey Oprah, good morning. How are you, darling? You looking very good. How do you think the election went? Not talking about the election. Thank you very much. Oh, is it true that they paid you $1 million for the endorsement for Kamala? Not true. Not true, okay. I was paid nothing ever. What do you think about all the celebrities with their mass exodus? I'm not talking about Do you think Prince Harry's gonna lose his visa now that Trump's president? Thank you, Oprah. خب این عرضم به خدمتتون که اینجا میگه که نه من نگرفتم ولی مدرکی منتشر شده، همین مدرکی که من اینجا براتون گذاشتم اون زیر، این مدرک منتشر شده که نشون میده کمپانی خانم اوپرا از مثلا کاملا هریس در دو پرداخت $500,000 که رو هم میشه $1 میلیون پول گرفته و خب پس میشه اینجوری نتیجه گیری کردن که پس این $1 میلیون رو گرفته بوده که ازش حمایت بکنه. البته خودش قبول نمیکنه اینجا که اصلا همچین پولی رو گرفته و این هم به هر حال یک رسوایی شد که خیلی محل گفتگو بود. اینجا یه ویدیوی دیگه هم براتون میذارم، یه نمونه ای از اون، فقط برای اینکه ثبت در تاریخ بشه، یه نمونه ای از اون حمایت هایی که رپرها و سلبریتی ها از کاملا هریس کردن با هم ببینیم. Kamala at the top and Trump at the bottom. Kamala at the top and Trump at the bottom. Kamala at the top and Trump at the bottom. If you vote for Kamala, then he. واقعا اصلا خجالت آور بود. حالا اینا رو من سود برداشتم، حالا ممکنه یوتیوب بعداً اشکال بگیره بگی این آهنگ کپی رایت داشته. به هر حال این خلاصه نمونه ای از حمایت هایی که از کاملا هریس شد و همه با پول بود که اصلا اون کسی که اینو توییت کرده میگه که یعنی این پول شما دادین برای این حمایت ها، برای همچین ویدیوی بیارزشی، مثلا شما این هم پول خرج کردین و $1 میلیارد پول جمع کردین، الان $20 میلیون هم کم آوردین. خب نشون میده که چقدر لفتالیست شده این وسط دیگه، چقدر آدما پولایی گرفتن که نباید میگرفتن، از جمله آدمای ثروتمندی مثل سلبریتی ها، مثل خوانندگان مشهور یا هنرپیشه‌های مشهوری که همشون غرقن توی پول ولی بازم اومدن چند $1 میلیون هم اینجا گرفتن که بیان از این خانم حمایت بکنن. واقعا خجالت آوره. و موضوع بعدی موضوع انتخاب‌های ترامپ هست، کسانی که داره انتخاب میکنه و اینجا رزومه هاشون در میاد که اینا مثلا گذشتهشون چی بودن، چی کار کردن قبلا. یکی از میتونم بگم مهمترین یا پر گفتگوترین موضوعی که یکی افرادی که خیلی راجبی صحبت شد توی توییتر، آقای تام هومن هستش که ایشون قراره که قبلا هم از مرزها ایشون مواظبت میکردن که حالا ایشون 2 مرتبه برگردونده شدن به این شغل و این ویدیویی هم که میبینین که خانم کورتز کانگرس وومن خیلی جوون هستش مال ایالت نیویورک از ایشون سوال میکنه و اینو یه دقیقه واقعا میذارم که با هم دیگه ببینیم که این سوال جواب بشنویم. جالبه به نظرم. This memo. You're not the author, but you signed the memo. Yes, a zero tolerance memo. So you provided the official recommendation to Secretary Nielsen on for the United States to pursue family separation.
I gave Secretary Nielsen numerous recommendations on how to secure the border and save lives. But it says here that you gave her numerous options, but the recommendation was option 3, family separation. What I'm saying, this is not the only paper where we've given the Secretary numerous options to secure the border and save lives. And so the recommendation, of the many that you recommended family separation, I recommend a zero tolerance. which includes family separation. The same as is with every U.S. citizen parent gets arrested when they're with a child. Zero tolerance was interpreted as the policy that separated children from their If I get arrested for DUI and I have a young child in the car, I'm going to be separated. When I was a police officer in New York and I arrested a father for domestic violence, I separated that Mr. father from his Holman, with all family. due respect, legal asylees are not charged with any crime. When you're into the country illegally, it's violation 8 United States Code 1325. Seeking asylum is legal. If you want to seek asylum and go through the port of entry, do it the legal way. The attorney خیلی جالبن اینا واقعا. میگه که شما مثلا میخوای این مادر پدرها رو از بچه ها جدا بکنی. میگه آقا در آمریکا شما حتی یه سیتیزن آمریکان باشه، کسی که جرم انجام میده، بله از مادر پدرش جدا میشه، یعنی از فرزندش جدا میشه موقعی که میخوام بهش رسیدگی بکنم. و مثال میزنه، میگه من خود زمانی که خودم پلیس نیویورک بودم این کار کردم، مثلا این کسی که مست رانندگی میکنه از بچهش جداش میکنن هم موقع وقتی دستگیر میشه. و بعد میگه که نه اینا مثلا اومدن پناهنده بشن. میگه آقا شما اگه میخوای پناهنده بشی باید بری به مرز قانونا اعلام بکنی که من اومدم اینجا پناهنده بشم، نه اینکه غیر قانونی وارد. وقتی غیر قانونی وارد میشی یعنی مرتکب جرم شدی و میشه از بچه‌ت جدات کرد. خیلی روی این داستان جدا کردن از بچه‌ها و اینا، خیلی مادر پدرها از بچه‌ها خیلی روی این پافشاری میشه وقتی که اینایی که مقابله میکنن با این قضیه، مقابله با مهاجران غیرقانونی. و ایشون توی یک مصاحبه دیگه بهش میگن که تو پس میخوای واقعا اینا رو جدا بکنی، مثلا بچه‌ها رو از مادر پدرها بچه‌هاشون جدا بکنی بعد پس بفرستی برن؟ میگه نه، با بچه‌هاشون پس میفرستیم برن، جداشون نمیکنیم، با بچه‌هاشون پس میفرستیم میرن. و اینم یعنی فقط برای اینکه نشون بدن که این چه جور آدم سختی هست، این ویدیوها رو خیلی به اشتراک گذاشتن توی توییتر. و خلاصه انتخاب بعدی ترامپ خانم کریستی نوام بود که ایشون الان فرماندار نورت داکوتا هستن، داکوتای شمالی هستن فکر میکنم. و بعد ایشون شدن رئیس، میتونم بگم وزیر وزارت کشور، یه همچین وزارت نشنال سکیوریتی فکر میکنم همین میشه. و ایشون شدن، بذاری من مطمئن شم، به هر حال فکر میکنم وزیر کشور هستش، معادل مثلا فارسیش یا ایرونیش. و این خانوم هم حالا اینجا توی توییتر نوشتن که این، یا تو CNN رفتن گفتن که این نمیدونم کشنده سگ کشته این خانم کریستینو هم. حالا ایشون یه مزرعه دارم هست در ضمن در ایالت مونتانا، مزرعه بزرگی مسکی دارن و مزرعه دار هستن و اونجا حالا یه سگی رو زدن کشتن، یا سگ خانوادگیشون اشتباهی اصلا اینو زدن کشتن. اشتباهی بوده، 100% اشتباه بوده. و حالا برای اینکه اینو کوچیکش بکنن میگن که این سگ کشه، این مثلا اینو کردن نشنال سکیوریتی ادوایزر، اینا وزیر کشور شده. خیلی مثلا خواستن، یعنی میخوان بیارن پایین، خودتون میدونید داستان چیه. ولی میخوام اینو بهتون میگم که ترامپ که اینقدر میگفتن ضد زنه شغلای خیلی مهمو داره به خانم ها میده. اینم خیلی در نوع خودش جالبه که مثلا تو اوباما فکر نمیکنم انقدر به خانم ها شغلای مثلا این برای خانم ها رو برای این قسمت ها انتخاب میکرد. ولی این که ترامپ یکی دیگه از انتخاباش هم در ضمن آقای
آقای لی زلدین هستش که ایشون هم شدن رئیس اداره محیط زیست و این هم انتخاب مهمی بوده و در ضمن وزیر خارجه رو هم انتخاب کرده ترامپ. آقای یکی از سناتورهای معروف هست و اون خانمی هم که میبینید تو عکس میاد اونم اون خانم هم شدن نماینده خانم استفانیک الیس استفانیک که شدن نماینده آمریکا در سازمان ملل و مارکو روبیو هم شد وزیر خارجه، انتخاب شد به عنوان وزیر خارجه. این هم انتخاب مهمی بود. و یه خبر دیگه که خیلی سر صدا کرد توی توییتر این هستش که خانم ملانیا ترامپ همسر دونالد ترامپ دعوت خانم همسر بایدن رو برای معارفه در کاخ سفید رو قبول نکرد. یه رسمی هستش که همسران رئیس جمهور مثل همسر رئیس جمهور قبلی همسر رئیس جمهور جدید دعوت میکنه به صرف مثلا کافی و اونجا نقل و انتقال میدن، مثلا چیزایی که باید نقل و انتقال بشه رو با هم مطرح میکنن یا به صورت دوستانه. البته این رسمی نیست، یک دیدار کاملا فرهنگیه، بگم مثلا رسم سنتیه این کار. و ملانیا ترامپ هم قبول نکرده و دلیل اینکه قبول نکردم این بوده که گفته که یعنی حال دلیلش که می نوشتن این طرف اون طرف این بوده که به خاطر اینکه زمانی که حمله کردن به خونه ترامپ که برن بگردن دنبال مدارک کلاسیفایدی که ترامپ با خودش آورده بیرون، FBI حمله میکنه، میرن اتاق خواب خانم ملانیا ترامپ هم بررسی میکنن و به وسایل شخصی ایشون دست میزنن دیگه. خلاصه ایشون خیلی بهش برخورده و این هستش که این دعوت خانم جیل بایدن رو هم قبول نکرده. خبر بعدی که خیلی خبر سر و صداداری بود، خبری هستش که راجب ناتو با یه شایعه‌ای منتشر شد که رئیس ناتو اومده گفته که اگه ترامپ بخواد از اوکراین بره بیرون یا ما رو مجبور بکنه که با روسیه وارد مذاکره کنیم، من خودم از تو ناتو ما میام بیرون یا آمریکا رو میندازیم بیرون از تو ناتو. این شایعه اومد بیرون، بلافاصله تکذیب شد از طرف رئیس ناتو. البته گفتن که در یک محفل خصوصی اینو گفته بود ولی خب تکذیب شد. خبرگزاری رویترز این خبر رو کار کرد که نه خیر، این آقای مارک روته ایشون که رئیس ناتو هست، ایشون تبریک گفته پیروزی دونالد ترامپ رو و بعدش هم اون خبری هم که این توییتی هم بود که این همون توییتی هستش که مثلا اون شایعه رو درج داد و بعد هم در نهایت خود مارک روته اومد یه توییت زد و گفتش که نه خیر، من پیروزی ترامپ رو تبریک هم گفتم. این هم توییت خود آقای مارک روته. و اما جی دی ونس وایس پرزیدنت ترامپ یه مطلبی رو گفتش که با هم بشنویم اول و بعد من بهتون بگم که اینجا چی گفت، چون مطلب مهمی گفت. این رو هم با هم بشنویم و بعد برمیگردیم. The leader, I forget exactly which official it was within the European Union, but sent Elon this threatening letter that basically said, we're going to arrest you if you platform Donald Trump
who, by the way, is the likely next president of the United States. So what America should be saying is, oh, if NATO wants us to continue supporting them, and NATO wants us to continue to be a good participant in this military alliance, why don't you respect American values and respect free speech? Excuse me, it's insane that we would support a military alliance if that military alliance isn't going to be pro-free speech. I think we can do both, but we've got to say American power comes with certain strings attached. One of those is respect free speech, especially in our Europe. خب مثل اینکه یکی از مقامات اروپایی ایلان ماسک رو تهدید کرده بود که اگر تو مثلا به حمایت از ترامپ ادامه بدیم ما مثلا تو رو دستگیرت میکنیم توی اروپا. و الان میگه که ببین این آزادی بیان یکی از ارزش‌های آمریکایی، اگر می‌خوایم ما از شما حمایت بکنیم ما راجع به کشورهای جهان سوم حرف نمی‌زنیم، راجع به اروپا داریم صحبت می‌کنیم. ما فکر می‌کنیم یا فکر می‌کردیم که اروپا همون چیزایی که برای ما ارزش داره برای اروپایی‌ها هم ارزش داشته باشه و اگه حمایت آمریکا رو می‌خوایم بعد ارزش‌های آمریکا رو هم بهش ارزش بدین و آزادی بیان یکی از ارزش‌های ماست و خلاصه اینم در حد حرف دارن هم دیگه رو تهدید میکنن. اینم فکر کردم که موضوع مهمی بود که بهش بپردازیم. و آخرین خبری که راجع به آمریکا بهش میپردازیم یه تودو لیست، یعنی کارهایی که همون اول ترامپ قرار انجام بده راجع به اون صحبت کردن. یکی از موضوعی هستش که ترامپ صحبتایی کرد راجع به این که میخواد در وزارت آموزش پرورش یک تغییرات بزرگی است قرار انجام بده و ایلان ماسک هم این توییتر رو زد کنارش برای اینکه تایید کنه حرفای ترامپ رو. خب ترامپ گفتش که ما تمام این اداره آموزش پرورش رو از واشنگتن جمع میکنیم و میفرستیم همه اینو به خود ایالت‌ها، یعنی خود ایالت‌ها مستقیم از واشنگتن دیگه برای تمام ایالت‌ها تصمیم گیری نمیشه، خود ایالت‌ها خودشون تصمیم میگیرن که چطور. ولی چیزایی که ما میخوایم این هستش که به بچه‌ها بعد اینجا حالتون حدود 3-4 دقیقه صحبت میکنه و این خیلی به نظر من مسئله مهمی بود و میگه که این توییت ایلان ماسک بذاریم بتونیم از 1979 اینا اومدن این تغییر رو دادن، یعنی اومدن این از تو ایالت‌ها جمع کردن وزارت آموزش پرورش و آوردن توی دی سی و از اون به بعد حالا طبق این توییت ایلان ماسک از رتبه 1 دنیا اومدیم به رتبه 24 دنیا به خاطر اینکه وضعیت آموزش در آمریکا یعنی اینقدر تنزل پیدا کرده به خاطر بازم همون فسادهایی که در واشنگتن میشه. خود ترامپ هم گفتش که من میجنگم براتون، میخوام با فسادهای واشنگتن مقابله بکنم. یعنی میخوام بگم که اون فسادی که از توش اون CIA در میاد این فساد به بقیه مردم آمریکا هم اثر میزنه دیگه. مثلا تمام هیچ اداره‌ای نیستش که توی آمریکا داره کارش درست انجام میده، مطابق قانون انجام میده و عملکردش مثبت. یعنی میتونن مثلا بگن که آقا این انقدر پول خرج شده، اینم مثلا بهره وریش بوده. بیشتر جای حساس حتی اداره آموزش پرورش اینجوریه که انقدر وضعش خرابه، اینی که به بچه‌ها میرفتن یاد میدادن که چطور مثلا بگن آقا تو اگه پسری همچین معلوم نیست پسر بشی، شاید دختر بشی، یا توی دستشویی پسرها تامپون میذاشتن. این اتفاقاتی بود که در همین 2-3 سال گذشته افتاده توی آمریکا. اینا واقعا نشون میده که این دارن یعنی وارد یه فاز خیلی بدی داره میشه، صدمه داره میزنه به مردم. و چند تا از این استادای بزرگ دانشگاه گفتن بیشتر بچه‌هایی که توی دانشگاه خیلی موفق هستن از کشورهای خارجی دارن میان، به خاطر اینکه ما بهشون یه ویزای خاصی هست برای آدمای باهوش، آدمایی که مثلا رتبه خیلی بالا داره. همین جوریه که مثلا بچه‌هایی که دانشگاه تهران، دانشگاه شریف قبول میشن یا دانشگاه آریامهر سابق قبول میشن، راحت بهشون گرین کارت میدن، بهشون ویزا میدن، ویزای تحصیلی، ویزای دانشجویی میدن، میان آمریکا و بعد از یه مدت کوتاهی هم بهشون گرین کارت میدن. خیلی از استادای دانشگاه ایرانی که الان توی آمریکا هستن اینجوری اومدن آمریکا. تمام بچه‌های المپیادی اینجوری اومدن آمریکا. یعنی خود مدرسه های آمریکا همچین مثلا بچه المپیادی تحویل نمیده. این یه
این هم خرج میشه واسش. این خوبه، یعنی یه جای کار ایراد داره دیگه. به هر حال یه تغییرات خیلی بزرگی قراره در اداره آموزش پرورش داده بشه در آمریکا و این هم یکی از موضوعاتی بود که محل گفتگو بود در توییتر. و اما بریم به سراغ ایران و اخباری که در ایران شد. در دانشگاه خواجه نصیر یه دانشجویی به اسم آقای امیرمهدی چگینی، ایشون متاسفانه جونشون از دست دادن. اینکه دقیقاً به چه دلیلی ایشون جونشون از دست دادن برای من مشخص نشد. بعضی یه جایی نوشته بودن که وزارت اطلاعات این کاری کرد، یه جایی نوشتن که اهمال از اون تیم تو خوابگاه بوده، شب این اتفاق افتاده و گفتن مثلا اهمال شده، رسیدگی درستی نشده و ایشون برای همین جونش از دست داده. ولی یه عکسای منتشر شده بود که از طبقه 4 ایشون افتاده پایین و میگفتم وزارت اطلاعات انداختتش. درست من متوجه نشدم که چی شد، ولی به خاطر همین یه سری تجمع اعتراضی برگزار شد در محوطه دانشگاه و در سید خندان. الان نمیدونم اون پردیس سید خندان چه ربطی به دانشگاه خواجه نصیر داره، چون دانشگاه خواجه نصیر تا اونجا که من یادمه سری میرداماد تو خیابون ولیعصر یا پهلوی سابق بود، ولی سید خندان نمیدونم حالا شاید یه خوابگاهی اونجا سید خندان بوده و تو اون خوابگاه این اتفاق افتاده. به هر حال اعتراضات پردامنه‌ای شد در سید خندان، بیشتر در همون منطقه خوابگاه و این عکس‌ها و ویدیوهایی هم ازش اومد بیرون که من براتون گذاشتم. اینم یه ویدیویی که از همین ماجرا اومد بیرون و دانشجوها دارن اعتراض میکنن و اسم چند نفر میارن که اونا باید پاسخگو باشن. و اما بریم به سراغ اخبار بازنشستگان مخابرات و بازنشستگان 1402 نمیدونم چیه 1402. اینها اعتراضات زیادی داشتن در شهرهای مختلف ایران. این دو تا تصویری که می‌بینید در تهران هست. خب بیشتر این مطالبات هم مطالبات معیشتی است. مسئله این هستش که گرانی ها داره واقعا کمر مردم رو میشکنه و مردم تحت فشارن، مخصوصا بازنشستهایی که باید با یه حقوق ثابت سر بکنن، جایی هم نمیتونن کار بکنن و سخت داره میگذره، خیلی هم سخت میگذره. و از اون ور بازنشستگان مخابرات کرمانشاه، زنجان، اصفهان، تبریز، اونا هم جداگانه تجمعاتی رو برگزار کردن. این که می‌بینیم مال کرمانشاه هست، این بازنشستگان کرمانشاه. و اما بازنشستگان مخابرات استان زنجان رو می‌بینید. این هم مربوط به اصفهان هست و این ویدیو هم مربوط به تبریز هست. شعارها همه معیشتی هست و این ویدیو هم مربوط به کرمانشاه هست، یعنی بازنشستگان مخابرات کرمانشاه. و این یکی هم که آخریش باشه مال استان گیلان، احتمالاً در شهر رشت است، بازنشستگان مخابرات استان گیلان. و آخرین ویدیوی اعتراضی که با هم میبینیم اعتراضات کارکنان شرکت ارکان ثالث پارس جنوبی است. حالا پالایشگاه هست یا پتروشیمی هست نمیدونم دقیقا، ولی به هر حال این اعتراضات هم در پارس جنوبی انجام شد. و آخرین خبری که با هم میبینیم، آخرین خبر نه، یکی از آخرین اخبار راجع به خانومی هستش که با یه آقای اومد بهش دست‌درازی بکنه، گرفت کتکش زد، اسمش مشخص شد، خانم روشنک مولایی علی شاه
ایشون هستن که این آقا رو حقش رو کف دستش میذارن. ایشون هم دستگیر شدن متاسفانه و چند روز هست ازشون خبری نیست. از روز 3 آبان میگن دستگیر شدن و هنوز خبری درستی منتشر نشده از اینکه ایشون چرا اصلا دستگیر شدن. بخاطر فکر کنم به جرم پوشش نامناسب از این چیزا براش ماجرایی درست کردن و ایشون رو هم دستگیر کردن. یک خبر دیگه که با هم میبینیم، یعنی شما مقایسه بکنین صبح انقدری که اون خانم آهو دریایی که لباساشو در آورد توی دانشگاه علوم تحقیقات راجبش کاریکاتور کشیدن، حرف زدن و توی رسانه ها این ور اون ور همه فعالین راجبش حرف زدن، مقایسه کنیم با این خانم روشنک مولایی که اومده از حق خودش دفاع کرده، به جای اینکه لباسشو در بیاره وایساده اون آقا رو حقش گذاشته کف دستش تا دیگه دست درازی نکنه به کسی. به نظر من جا داشت که بیشتر از اینا حمایت میشد از خانم روشنک مولایی و بشه همچنان. و بعد هم خبر بعدی که خبر ثبت تاریخی هست، در شهر دسهول اداره برق رفته برق شهرداری رو قطع کرده به خاطر اینکه پول برقشون نداده بودن و شهرداری هم رفته زمین جلوی اداره برق رو کنده. واقعا چه مسخره بازیه توی مملکت. اینم ثبت در تاریخ حکومت آخوندها، یک چنین حکومتی دیگه، یعنی این اتفاقات توش میفته. و آخرین خبر هم راجع به این تصویر سفیر مجروح ایران در جمهوری اسلامی در بیروت در اثر انفجار همون پیجرها، فکر کنم یه بند انگشتش قطع شده و صورتش هم حسابی زخمی شده. ایشون هم قربانی پیجر شدن. و آخرین خبر دیگه، این آخرین خبره، این هم باید صدا بشنوین. این ویدیو هم همین چند ساعت پیش از تهران مخابره شد و گفتن که یک صدای انفجار شدیدی در غرب تهران، منطقه تهران پارس، یه صدای خیلی مهیبی اومد و این فیلمو گرفتن. یا احتمالاً قبلش هم صدای دیگه اومده و خودشون فیلمو گرفتن، یه بار دیگه تونستن بگیرن. فکر میکنم اینجوری بوده قضیه. حالا یه شیء نورانی هم 2 روز پیش اومد، دیروز اومد ویدیوش، توی آسمان رشت و تهران اینا دیده بودن. اگه واقعا همون شیء، یعنی همون رد و هم در رشت دیدن هم در تهران دیدن، این احتمالاً ارتفاعش خیلی خیلی بالاست، یعنی در حد جف هست ارتفاعش، یا یک ماهواره‌ای سقوط کرده یا یه شهاب سنگی اومده. نمیتونم موشک بالستیک فکر نمی‌کنم، اولا همچین ردی نداره و بعدم از این ارتفاع که قابل دیدن باشه باید یه شعله خیلی زیادی باشه که در اثر برخورد مردم شهاب سنگا تو جو این رد میمونه، یا اینکه یه ماهواره سقوط بکنه، همچین چیزی میتونه باشه. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا دیداری بعد، بدرود.